سلام به همگی، امیدوارم که حالتون خوب باشه. میدونم این سری خیلی دیر کردم، حتی از دفعه‌های قبلی و تأخیرهای قبلی هم تایمش بیشتر شد. دلیلش هم این بود که داشتم روی پروژه خیلی سنگین کار میکردم. از جایی هم که در جریان هستید که کاملا تنهایی دارم پرونده ها رو جمع جور میکنم، این پروژه از همه پروژه های کانال سنگین تر بود. قراره 2 تا ویدیو واسهتون بذارم، 2 تا ویدیو که در واقع 2 تا پرونده کاملا مختلفه، در ظاهر هیچ ارتباطی به هم نداره. میتونید هر کدوم رو جداگانه گوش بدید، اما در اصل این 2 تا پرونده، در واقع این 2 تا ویدیو شامل 4 تا پرونده میشه. 4 تا پرونده جنایی مختلف که در عین حال همشون به هم دیگه یه جورایی مرتبط میشن. قبل از اینکه ویدیو رو ببریم جلو، من این گوشگیرامو گوشم کنم، یه خبری هم بهتون بدم که همسایه‌های بالایی ما بالاخره دارن میرن از اینجا، به خاطر اینکه خیلی همسایه‌ها شاکی بودن از دستشون. بعد الان به خاطر اینکه دارن بیرونشون میکنن، افتادن روی لج و لجبازی و خیلی دیگه دارن زیاد از حد سر و صدا میکنن. برای همینم من گوشگیرامو میذارم. آخیش خیلی بهتر شد. کرولین الر 30 اکتبر 1946 به دنیا آمد. واقعا باید خیلی بدشانس باشه که توی یه خانواده‌ای به دنیا بیای که یه پدر زورگو و مستبد داشته باشی، تازه به جز زورگو بودن و مستبد بودن پدرت الکلی هم باشه. باز از اون بدشانس‌تر همچین پدری داشته باشی، ولی یه مادری هم داشته باشی که جلوی کارهای بد شوهرش وای نست. یعنی وقتی که پدر کرولین اذیتش میکرد و بهش زور میگفت و سخت میگرفت، مادر اصلا جلوی پدر در نمیومد. باز از اون بدتر خیلی دیگه باید بدشانس باشی که توی همچین خانواده‌ای با همچین پدر و مادری به دنیا بیای و تک فرزندم باشی. یعنی دیگه این وسط فقط تو کیسه بوکس خانواده‌ای و بچه دیگه این نیست که به جز تو اذیتش بکنن. کرولن از پدرش خیلی میترسید، خیلی ازش حساب میبرد، معمولا هم به حرف باباش گوش میداد، ولی خب بچه بود دیگه، بعضی وقتا ممکن بود یه کارایی انجام بده که بابای خوشش نیاد. اگه کار بدی انجام میداد، بابا خیلی بدجور تنبیهش میکرد. بعضی وقتا کتکش میزد، بعضی وقتا هم خب اگه کتکش هم نمیزد ولی خیلی بهش توهین میکرد. وقتایی هم که خود کرولین به مادرش میگفت که تو چرا از من دفاع نمیکنی، میگفت که خب لابد پدرت صلاح میدونه که این کار رو انجام بده. ولی با وجود همه اینا، با وجود اینکه کرولین داشت توی همچین محیطی بزرگ میشد، اما دختر خیلی فعال و پر جنب و جوشی بود. از اونایی بود که توی تمام فعالیت‌های مدرسه شرکت میکرد. دوست و رفیق زیاد داشت، کلا آدم خیلی اجتماعی بود. ولی خب بابای اصلا از این موضوع خوشش نمیومد، از اینکه دخترش توی اجتماع باشه، دخترش سرزبون داشته باشه و دوستای خیلی زیادی دور و برش باشن. کارولین توی سن خیلی کم ازدواج کرد، در واقع هنوز 18 سالش هم نشده بود. البته ازدواجی که از نوع ازدواج اجباری بود، نه اینکه پدرش مجبورش بکنه با این نفر که دوستش نداره ازدواج بکنه. اما همچین هم ازدواجی نبود که باب میل خودش باشه. قضیه از این قرار بود که یه روز بعد از ظهر یکی از همکلاسی‌های کرولین به اسم رابرت، که یه مدتی بود اصلا دیگه فقط در این حد بودن که خوششون میومد، اینجور نبود که با هم دیگه توی رابطه باشن. یه روز اینا مثلا یه اکیپی بودن رفته بودن بیرون، موقع برگشتن رابرت میگه که من کرولین رو میرسونم خونه. موقعی که کرولین رو میرسونه، توی ماشین بهش میگه که آره من خیلی وقت از تو خوشم میاد و احساس میکنم دوستت دارم و خب حس 2 طرفه بوده. بعد توی ماشین یه بوس خیلی ریزی هم میکنن و بعدم کرولین از ماشین پیاده میشه و موقعی که میره داخل میبینه که باباش جلوش وایساده، خیلی عصبانیه. بهش میگه که این کی بود، چرا بوست کرد، رابطتون در چه حده، پسر رو فردا بیار ببینمش. یعنی فقط سر یه بوسیدن ساده پدر چنان علم شنگه‌ای به پا میکنه که فرداش کرولین میره به رابرت میگه پدرم اینجوری گفته و در حدی پیش میرن که پدر مجبورشون میکنه با هم دیگه نامزد بکنن. یه روز رابرت رو میکشونه یه گوشه و میگه که ببین دختر من تا حالا آفتاب مهتاب ندیدتش، دست هیچ پسری بهش نخورده، الان که بوسیدیش پس باید باش ازدواج بکنی. البته اینجور نبود که چون الان ازدواج کردن از هم بعدشون بیاد ازدواج اجباری بشه، نه، منظور از این بابت بود که به خاطر سختگیری پدره مجبور شدن خیلی سریع رابطه رو جلو ببرن و سریع نامزد کنن و بعدم عروسی بگیرن. اولین بچه‌شون سال 1966 به دنیا آمد، یه پسر به اسم تام. کرولین از همون اول هم تام رو دوستش نداشت. دقیقاً با تام همون جوری رفتار میکرد که پدر خودش تمام این سالا با خودش رفتار کرده بوده. یه جوری رفتار میکرد که انگار مثلا تامو از توی خیابون پیداش کرده، انگار نه انگار که خودش به دنیاش آورده بود. اصلا به این بچه نمیرسید، اصلا باش بازی نمیکرد، اصلا چش دیدنشو نداشت. موقعی که تام خیلی کوچیک بود، شاید 2-3 سالش بود، اگه مثلا داشت بازی میکرد، دیدید بچه‌ها خوب بازی میکنن ممکنه سر صدا کنن یا پرحرفی بکنن، اگه تام خیلی سر صدا میکرد یا زیاد صحبت میکرد روی اعصاب کرولین میرفت، بچه 2-3 ساله رو میگرفتش به باد کتک. بعضی وقتا مثلا با دست، مثلا در حد اینکه در باسنش بزنه. اولش از همین چیزای کوچیک شروع شد، ولی به یه جایی رسید که از
یه جایی به بعد دیگه بچه رو با کمربند میگرفتش زیر باد کتک. تام اجازه نداشت با هیچ بچه دیگه بازی بکنه. هیچ بچه‌ای هم اجازه نداشت بیاد خونه اونا که با تام بازی بکنه. اگه احیانا بنا به هر دلیلی یه وقت یه بچه‌ای میومد در خونه‌شون یا مثلا میومد توی محوطه خونه‌شون، تام رو صدا میکرد که با هم بازی کنن. اگه یه بچه غریبه میومد، کرولن تام رو تنبیهش میکرد، میگفت که تو اصلا نباید یه جوری رفتار میکردی که بچه به خودش اجازه بده بخواد پاشو توی خونه ما بذاره. خلاصه انگار تام یه وسیله شده بود واسه خالی کردن عقده‌های کرولن، عقده‌ای که از زندگی با پدر و مادرش هنوز توی وجودش مونده بود. موقعی که تام کوچیک بود و هنوز مدرسه نمیرفت، یه روز رفته بود مهد کودک که همکلاسیاش متوجه شدن از پشت تیشرت تام داره خون میاد. معلمش اومد ازش پرسید چی شده. تام هیچی نگفت، تیشرتشو زد بالا و متوجه شد که تام یه عالمه کتک خورده، انگار که یه نفر با کمربند افتاده بوده به جون تام. ولی خیلی عجیبه که معلم هیچ گزارش رو نمیده. حتی کارکنای مدرسه هم میان کمر تامو میبینن، ولی هیچ کس در رابطه با این زخم‌ها هیچ کاری نمیکنه. یعنی نیومدن حتی زنگ بزنن به پدر مادر تام ازشون بپرسن که چی شده، کی این بلا رو سر این بچه آورده، یا آیا اتفاقی واسه این بچه افتاده، آیا زمین خورده که اینجوری شده. اصلا هیچکس اهمیتی به این موضوع نداد. حقیقتا مادر تام یه آدمی بود که خیلی ها میشناختنش توی محل کارش، یا حتی وقتی که میمد انجمن اولیا مربیان انقدر رفتار خوبی داشت با همه، انقدر که همه دوستش داشتن و بهش احترام میذاشتن، اصلا کسی ذهنش نمیرفت به اینکه این مادر یه بلایی سر بچه خودش آورده باشه. مثلا موقعی که تیشرت تامو دیدن که خونی شده، معلم همین که زخمشو دید سری لباسشو داد پایین و پیش خودش فکر کرد که احتمالاً تام، خب پسر دیگه، پسر بچه‌ها شیطونن، احتمالاً بازیگوشی کرده، داشته با دوستاش بازی می‌کرده، خورده زمین و کمرش زخم شده. سال 1971 دخترشون رابین به دنیا میاد. رابین انگار تمام اون چیزی بود که کرولن همیشه از خدا میخواست. هر چقدر که با تام بد بود و ازش بدش میومد، ارتباطش با رابین خیلی خوب بود. دیوانه‌وار عاشق رابین بود. خیلی بهش توجه میکرد. فرصتی گیر میورد که بشینه با دخترش بازی بکنه. و خیلی ظالمانه است واقعا. ولی مثلا کرولن و رابین توی پذیرایی بودن، داشتن با هم بازی میکردن. تام میبایست توی اتاقش میموند، حق نداشت که بره به اونا ملحق بشه، حق هم نداشت که سر صدا بکنه یا بخواد بره به مادرش بگه که گشنمه، یا اگه چیزی احتیاج داشت اصلا کلا حق نداشت بره بازی مادرش و خواهرش رو به هم بزنه. اگرم اعتراض میکرد که چرا به من توجه نمیکنی و انقدر به رابین توجه میکنی، کرولن میزدش با هر چیزی که میرسید دم دستش، از مشت لگد بگیر تا قاشق چوبی و کمربند و هر چیزی که دم دستش میرسید. یه چند ماه بعد از تولد رابین بود که کرولن متوجه شد که ناخواسته باردار شده. سال 1972، یعنی یک سال بعد از تولد رابین، هم پسرشون شان رو به دنیا میارن که خب کرولن اصلا با شان هم ارتباط خوبی نداشت. دقیقا همونطور که با تام رفتار میکرد، با شان هم همونطوری رفتار میکرد. انقدر که این دوتا پسر رو نادیده میگرفت که کلا همه چیز زندگی شان رو سپرده بود دست تام. در حالی که موقعی که شان به دنیا آمد، تام فقط 6 سالش بود. یه بچه 6 ساله خودش مسئول نگهداری کردن از یه نوزاد شده بود. تام هرچی بزرگتر میشد، رابطش با مادرش روز به روز بدتر و بدتر میشد. تام خودش درباره رابطش با مامانش میگفت که اگه مادرم احیانا منو کتکم نمیزد یا سرم داد نمیزد، عملا هیچ حرف مشترک دیگه هم با هم دیگه نداشتیم. تام واسه جلب توجه، واسه اینکه یه کاری بکنه که مامانش حداقل یه ذره ببینتش، یه ذره بهش توجه بکنه، همش میرفت توی خیابون و دعوا میکرد با بقیه. همیشه خدا از طرف مدرسه زنگ میزدن به کرولن، میگفتن که بیا پسرت باز با یه نفر دعوا شده. تو هم اینجور نبود که مشکل خاصی داشته باشه که بخواد بره یقه اونو بگیره. موقعی که زنگ زدن به مادرش مجبور میشد بیاد مدرسه که وساطت کنه تا بچه‌شو اخراج نکنن، تام توی دلش خوشحال میشد، با وجود اینکه تو بعضی دعوا کتک میخورد، ولی خوشحال میشد از اینکه میگفت که حداقل الان یه کاری کردم که مامانم منو میبینه و بهم توجه میکنه. از اون طرف تام ارتباطش با باباش خیلی خوب بود. باباشو واقعا دوست داشت. باباش هم از اون آدمایی بود که با بچه‌هاش ارتباط خوبی داشت. کلا زن و بچه‌هاشو خیلی دوست داشت. ولی از اونجایی که بابا خیلی کار میکرد، توی خارج از شهر بود کارش، کل هفته رو سر کار بود و فقط روزای تعطیل بچه‌ها میدیدنش. در نتیجه تام خیلی باباشو نمیدید که بتونه حضور پدرش رو احساس کنه. ولی خب در همون حدی هم که توی خونه بود، بابای کلا هیچ وقت نه کتکش رو میزد نه باهاشون بدرفتاری میکرد. ولی وقتایی هم که مادره میومد میزدشون، باشون بدرفتاری میکرد، بابا هیچ وقت دخالت نمیکرد و همیشه میگفت که لابد مادرتون اینجور صلاح دونسته. یعنی انگار زندگی کرولن برعکس شده بود. خودش الان نقش باباشو گرفته بود و شوهرش نقش مادرشو.
از اونجایی که بابا همش سر کار بود، پول خوبی هم در می‌آورد. کلا از نظر مالی توی رفاه بودن. آخرین بچه خانواده اودل سال 1975 به دنیا آمد، یه پسر به اسم اسکات که تعجبی نداره که اونم به سرنوشت دو تا برادر دیگه‌اش دچار شد. کلا بعد از اینکه آخرین بچه خانواده اودل به دنیا آمد، مشخص شد که کرولین کلا انگار با پسرا مشکل داره. کلا فقط دخترش رو دوست داشت. بعضی وقتا سه تا پسرا رو ول می‌کرد توی خونه، یا میرفت مثلا سر کار، یا با دوستاش میرفت دور همی و بیرون و اینور اونور. گاهی وقتها دخترش رابین رو با خودش می‌برد، ولی هیچ وقت اون سه تا پسر رو با خودش جایی نمی‌برد. هر جوری هم که با تام رفتار میکرد، با شان و اسکات هم همونطوری رفتار میکرد. یه بار از طرف مدرسه با کرولین تماس گرفتن و گفتن که باید درباره وضعیت شان باهاش صحبت بکنن. کرولین با خودش فکر میکرد که الان میره مدرسه و بهش میگن که آره شان هم داره با این و اون دعوا میکنه. ولی موقعی که رفت مدرسه، مسئولای مدرسه بهش گفتن که پسرت غذا میدزده از بقیه، ناهار دوستاشو میدزده. موقعی هم که میره سلف مدرسه غذا بگیره، به آشپز میگه که برای من بیشتر غذا بکش، مثلا از اون حدی که میبایست بیشتر غذا میخواسته. نه اینکه بخوان به مادرش بگن که چرا بچت اینجوریه، مثلا میگفتن که مشکلی هست توی خونه. ولی خب کرولین هر جوری بود که بود ماسمالی کرد قضیه رو. اما واقعیتش این بود که شان توی خونه اصلا غذای درست حسابی بهش نمیرسید. طبق ادعای کرولین گفتش که من به خاطر سلامتی پسرم این کار رو انجام میدم. میرفت در کابینتا رو قفل میزد، در یخچال رو قفل میزد که شان نتونه غذای بیشتری بخوره. میگم طبق ادعای خودش هم گفت که آره شان پرخوره، من دارم این کارا رو میکنم که بیشتر از اون حدی که باید غذا نخوره. کرولین بعضی وقتا شان رو به تخت زنجیرش میکرد، مثلا از ساعت 8:30 شب تا 7:30 صبح، یعنی اون تایمی که بچه میبایست مثلا بخوابه که صبح بلند شه بره مدرسه، کل اون تایم رو زنجیرش میکرد به تخت که یعنی بلند نشه بره توی آشپزخونه بره یه چیزی واسه خودش برداره بخوره، یا اینکه از خونه بزنه بره بیرون و بره به همسایه‌ها رو بزنه که بهش غذا بدن، که به قول خود کرولین بیشتر از اون حدی که باید نخوره و از طرفی توی پرانتز آبروی خانواده‌شو نبره که همسایه‌ها نفهمن مامانش بهش غذا نمیده. مسئولای مدرسه بارها و بارها دیده بودن که زیر چشم شان کبوده. این کبودی‌ها به خاطر مشتری بود که بعضی وقتا از مادرش و برادر بزرگترش تام میخورد. حتی یه بار یکی از معلمای شان به خدمات اجتماعی خبر میده، میان شان رو با خودشون حتی میبرن، پدر و مادرش رو جریمه میکنن، بهشون میگن که ما دیگه شان رو بهتون بر نمیگردونیم. اما یه چند وقتی میگذره و دوباره میرن سراغشون، یه جلسه میذارن و یکم صحبت میکنن و شان رو بهشون برمیگردونن. اما موقعی که شان رو با خودشون برده بودن، کرولین اصلا هیچ احساس خاصی نسبت به این موضوع نداشته، یعنی اصلا براش مهم نبوده. اصلا نرفت که پیگیری بکنه که پسرش رو بهش برگردونن. خود خدمات اجتماعی بعدش چند وقت شان رو بردن و متاسفانه دوباره تحویل خانواده‌اش دادن. ولی اینجوری نبود که الان که برگشته اوضاع خیلی خوب شده باشه، باش خوب رفتار بشه. همچنان مادرش به تخت زنجیرش میکرد و بعضی وقتا هم تام از این دستبندایی که پلیسا دارن، با اون دستبندا دست شان رو میبست به تختش که نتونه از تختش بیاد بیرون. تام 13 سالگی اولین ماریجوانای زندگیش رو مصرف کرد و از اون موقع به بعد دیگه کلا مصرف کننده دائمی شد. همیشه توی جیبش ماریجوانا داشت و بعضی وقتا مدرسه رو جیم میزد که بتونه بره یه ذره ماریجوانا مصرف بکنه. موقعی هم که 14 سالش بود، روزنامه میبرد در خونه‌های مردم. بعد یکی از همسایه‌هاشون که یه خانم 28 ساله بود، دعوتش میکنه توی خونه و اولین رابطه جنسی تام توی 14 سالگیش با یه خانم 28 ساله اتفاق میفته. بعد از ماریجوانا هم روی میاره به مصرف کوکائین و هروئین و LSD. ولی خب تام میبایست خرج موادش رو یه جوری در میآورد دیگه. برای همینم واسه تامین کردن پول موادش بعضی وقتا دزدی میکرد، یا جیب مردم رو میزد، یا شیشه ماشینا رو میشکوند، از توی ماشینا یه چیزی بلند میکرد، یا دزدکی وارد خونه ها میشد که اتفاقا یه بارم دستگیرش میکنن. یه بار که دزدکی وارد یه خونه شده بوده، اون موقع 15 سالش بوده، صاحبخونه میاد و زنگ میزنن پلیس و موقعی که میان تام رو میبرن، بعد که میفهمن 15 سالشه، صاحبخونه میگه که خب من شکایتی ندارم و رضایت میده و تام از اونجا میاد بیرون. ولی با این حال یه هفته ای رو توی کانون اصلاح تربیت میگذرونه. اونجا یه سری مشاور باهاش صحبت میکنن که ببینن مشکلش چیه که این کارا رو میکنه. حتی $300 هم جریمه‌اش کردن. بعدم که آزاد شد، دوباره برگشت به روال قبلی. یعنی اینجور نبود که جریمه و اون یه هفته‌ای که توی کانون بود تأثیری داشته باشه که به ترس و دیگه اون کارا رو نکنه. تازه بدتر شد. انقدر که مصرف موادش زیادتر شده بود، میبایست هر دقیقه یه جوری پولی در بیاره تا بتونه مواد بخره. برای همینم با خودش فکر کرد که خب مدرسه بشه دردم میخوره. ترک تحصیل کرد دیگه، نرفت مدرسه، میرفت سر کارهای مختلف. اینجوری هم نبود که سر یه کاری همیشه بمونه.
یه روز سر این کار بود، یه روز میرفت کارگری میکرد، یه روز مثلا بار جابجا میکرد، یه روز میرفت پیک موتوری. خلاصه به هر شکلی که بود تیکه تیکه یه پولی جور میکرد و عین همون پول هم خرج مواد و پارتی و اشغال و اینجور چیزا میکرد. کارولین و رابرت چند وقت یه بار تامو پرتش میکردن از خونه بیرون، ولی خب تام دوباره برمیگشت خونه. به هر حال یه بچه 15 16 ساله بود دیگه، جایی واسه رفتن نداشت. بعضی وقتا هم که مامان بابا مینداختنش بیرون، میرفت خونه مامان بزرگش میموند. ولی بعضی وقتا از مادر بزرگه هم دزدی میکرد، برای همین دیگه مادر بزرگه هم از دستش شاکی شده بود و بعضی وقتا مادر بزرگه هم راش نمیداد دیگه توی خونش. تام توی 17 سالگی با یه دختری که زیر سن قانونی بود دوست شد. ذکر نشده که دختر دقیقاً چند سالش بوده، ولی خب شاید مثلا 14 15 ساله بوده. انقدر این سن دختر کم بود که اصلا روشون نمیشد حتی برن به خانواده‌هاشون بگن با هم دیگه دوستن، قایمکی با هم دیگه رابطه داشتن. تا اینکه زد و دختره باردار شد و بالاخره خانواده‌ها متوجه رابطه‌شون شدن. بابای دختره نشستن با بابای تام به صحبت کردن که ببینن باید چی کار بکنن. دیگه فکراشون رو روی هم گذاشتن و بعدم تامو نشوندن و بهش گفتن که ببین چند تا راه بیشتر نداری، یا اینکه مسئولیت کاری که کردی رو قبول بکنی، به خاطر اینکه خب اون دختر زیر سن قانونی بود، یعنی اینکه بعد مثلا سر کارت با قانون بیفته، مجازات بشی به خاطر اینکه با دختر زیر سن قانونی رابطه داشتی و تازه باردارش هم کردی، یا همین که به ارتش ملحق بشی. خب ذهنیت اینجوری بود که مثلا کسی که بره ارتش مرد میشه، مثلا همون حالت سربازی خودمون است که خب مسلما آدم بی‌مسئولیتی مثل تام راه دوم انتخاب کرد. گفتش که خب نمیخوام برم با قانون در بیفتم، پس میرم ارتش. تازه خیلی هم هیجان داشت، با خودش گفت که میرم اونجا کلی هم چیز یاد میگیرم. از جایی که تام راه دوم انتخاب کرد، در نتیجه دختره بچه‌شون هم انداخت، اما اینجوری نبود که ارتباطشون قطع بشه، با هم دیگه دورا دور از طریق تلفن ارتباط داشتن. تام یه مدتی رو توی ارتش بود، اتفاقا اونجا خیلی هم داشت بهش خوش میگذشت، راضی بود، خیلی چیزای جدید یاد گرفته بود، کلا اصلا از خیلی از مسائل دور شده بود، دیگه مواد مصرف نمیکرد. ولی از طرفی خب دلش واسه دختره خیلی تنگ شده بود، مونده بود چیکار کنه، یه جوری میخواست از توی ارتش بزنه بیرون. خیلی سال پیش تام تصادف کرده بود و زانوش یکم آسیب دیده بود. الان زانو اوکی شده بود دیگه، مشکلی نداشت، ولی تام همین زانو رو بهونه میکنه. از یه روزی دیگه هی میگه آره من نمیتونم راه برم، اذیتم، زانوم داره دیوونم میکنه، و میفرستنش کمیسیون پزشکی و اونجا انقدر ادا در میاره که بالاخره نامه پزشکی بهش میدن که آره این نمیتونه راه بره، این زانوش مشکل داره و در نتیجه میتونه از توی ارتش بیاد بیرون. ولی موقعی که از ارتش میاد بیرون و برمیگرده ایلینوی، موقعی که میره پیش دختره، خب دختر اولش میبینتش، بهش میگه که چه خوب شده که برگشتی اونا. ولی بعد یه ساعت که صحبت میکنن، دختره بهش میگه که ببین من حقیقتا دیگه نمیخوام باهات بمونم و رابطه‌شو باهاش تموم میکنه. انقدر تام از این اتفاق ضربه میخوره، با خودش میگه که آره من زندگیمو ول کردم، ارتشو ول کردم، پا شدم اومدم اینجا به خاطر این دختره. وقتی هم که دختره میگه دیگه نمیخواد ببینتش، در نتیجه تام دوباره برمیگرده به همون زندگی قبلیش. نه شغل درست حسابی داشت، نه هدفی واسه آیندهش داشت. از طرفی چون که داشت دوباره مواد مصرف میکرد، چاره‌ای نداشت جز این که واسه تامین موادش دوباره بره سمت دزدی و خلاف. باز مامان باباش پرتش کردن بیرون، باز تام رفت سمت مادر بزرگش. مادر بزرگش دلش سوخت و دوباره تامو راه داد، ولی تام واسه بار چندم از مادر بزرگش دزدی کرد. این بار که دیگه دزدی کرد، مامان بزرگه بهش گفت که میخوام ازت شکایت کنم. تامی گفتش که نکن و برام درد سر میشه و اینا. بعد از اینکه کلی به مادر بزرگش التماس کرد که ازش شکایت نکنه، بهش گفتش که مادر بزرگه بهش گفتش که من به یه شرط ازت شکایت نمیکنم، اینکه برگردی دبیرستان و دیپلمتو بگیری، که تام هم قبول میکنه. تام برگشت دبیرستان و تا حدی که دیپلم بهش میدادن درسش رو ادامه داد، دیپلمش رو گرفت. اتفاقا اون راه خیلی خوبی هم گرفته بود، تا بالاخره مامان باباش به خاطر هم دیپلمی که گرفته بود بهش اجازه دادن برگرده خونه. ولی خب یه هفته هم نگذشته بود که دوباره اون اتفاقات تکرار شد، دعوای همیشگی، حتی از مامان بابای خودش دزدی میکرد، حتی چند باری مامانشو کتک زده بود. درسته که وقتی که تام بچه بود مامان کتکش میزد، ولی از اونجایی که دیگه خودش بزرگ شده بود و زور بازوش میرسید، مامان بزرگش و مامانشو چندین و چند بار کتک زده بود. برای من سوال، خب مامانشو زد، چرا مامان بزرگشو زد؟ مامان بزرگشو نباید میزد. دیگه کاسه صبر مامان بابا لبریز شد و بهش گفتن که دیگه باید کلا بری، حتی دیگه اجازه نداری بری خونه مامان بزرگ، خونه فامیل هم اجازه نداری بری، باید بری یه فکری به حال خودت بکنی و بری دیگه پشت سرت هم نگاه نکنی. تام اولش تصمیم گرفت که خودشو بکشه، ولی یکم که نشست فکر کرد، یه تصمیم دیگه ای گرفت. 8 نوامبر 1985 رسید. ساعت 9:30 صبح تام از خواب بیدار شد، دید که فقط پدرش توی خونه است. مادرش رفته بود سر کار، خواهر برادرش هم رفته بودن مدرسه. ازش بلند شد، رفت یه دوش گرفت، بعد رفت سمت آشپزخونه که صبحونه بخوره. یه سیگاری کشید،
البته اینو تو پرانتز اضافه بکنم که در کنار سیگار اون روز LSD هم مصرف کرد. LSD یه ماده روانگردانه که باعث توهم میشه. توهماش هم دیداری میتونه باشه، هم شنیداری، یعنی یه چیزایی ممکنه ببینی، یه چیزایی ممکنه بشنوی که در واقع اصلا واقعیت نداره. بعد از اینکه صبحونه‌شو خورد تصمیم گرفت که برگرده بره سمت اتاقش، ولی قبل از اینکه بره توی اتاقش قایمکی از توی آشپزخونه یه چاقوی 16 سانتی رو برداشت و توی لباسش قایم کرد. رفت توی اتاقش، نشست روی تختش، باز دوباره یکم سیگار کشید، یکم فکر کرد، بعد دوباره برگشت سمت آشپزخونه. صدای باباشو شنید که باباشم اتفاقا داشت میرفت سمت آشپزخونه، میخواست واسه خودش قهوه بریزه. تام یهو چاقو رو از پشت توی گردن پدرش فرو کرد. رابرت پدر تام در حالی که خون از گردنش میزد بیرون تلو تلو خورد و دنبال تلفن میگشت. زیر لب مرتب میگفت تلفن کجاست؟ تلفن کجاست؟ موقعی که تام صدای باباشو شنید و فهمید که داره دنبال تلفن میگرده، همون موقع تلفن آشپزخونه رو برداشت و سیمش رو قطع کرد و داد زد حق نداری به تلفن دست بزنی. رابرت بر سختی که بود نشست روی یه صندلی و تام دوباره رفت سمتش و یه ضربه دیگه توی گلوش زد. ولی خب ظاهرا اون دوتا ضربه واسش کافی نبود، به خاطر اینکه یه دونه ضربه هم توی شکم پدرش زد. تام یهو چشمش به ساعت افتاد و متوجه شد که 11 شده. مامانه 11 و نیم اینجوری‌ها میرسید خونه. پس تام میبایست سری خونه رو تمیز میکرد. جسد باباشو کشون برد توی حموم گذاشت. حموم در واقع حموم اتاق پدر مادرش بود. اتاقشون حموم مستر داشت. بعد از اینکه جسد انداخت توی حموم، اومد توی آشپزخونه، یه تی برداشت، کف آشپزخونه رو تمیز کرد، این ور اون ور رو مرتب کرد تا موقعی که مامانش رسید متوجه لکه‌های خون نشه. موقعی که کارولین مادر تام اومد خونه، تام پشت در قایم شده بود، واسه مادرش کمین کرده بود. به محض اینکه کارولین پاشو گذاشت توی خونه، احساس کرد که پشتش میسوزه. تام یه ضربه خیلی محکم با چاقو زده بود توی کمر مادرش. کارولین برگشت و پسرش رو چاقو به دست دید که پشت سرش وایساده. اصلا انتظارش رو نداشت. تنها کاری که اون لحظه از دستش برمیومد این بود که فقط شروع کرد به دویدن. تو طول خونه میدوید و تام هم دنبالش. تام هر لحظه که دستش میرسید یقه مامانش رو میگرفت، یه ضربه چاقو میزد، باز مامانه از دستش فرار میکرد. تا بالاخره تام توی اتاق مامان باباش مامانش رو گیر انداخت. در همون باز بود. تام به مامانش گفت تو همون رو نگاه کن. بابا رو ببین. ولی کارولین قبل از اینکه بتونه حتی سرش رو بچرخونه و شوهرش رو ببینه، دیگه انقدر خون ازش رفته بود که همونجا بیهوش شد، افتاد روی زمین. تام کشوندش کنار تخت، گذاشتش همونجا. یه چند دقیقه گذشت و بالاخره کارولین از شدت خونریزی زیاد از دنیا رفت. تام دست و صورتش رو شست، لباسای خونیشو در آورد انداخت توی لباسشویی، بعدم رفت توی اتاقش و یه دست لباسا تمیز تنش کرد. ساعت دیگه 12 شده بود. تام رفت سوار ماشین پدرش شد، رفت در مدرسه‌اش تا دوست دخترش تریسا رو ببینه. تریسا اومد بیرون، یکم دور و بر مدرسه با هم دیگه صحبت کردن و یکم چرخیدن و تام بعدش بهش گفت که من می‌خوام برم خونه. دیگه ساعت 2 شده بود. موقعی که تام رسید خونه، شروع کرد دوباره خونه رو تمیز کردن، به خاطر اینکه بعد از کشتن مادرش باز دوباره خونه به هم ریخته و خونی شده بود. ولی خب فرصت خیلی زیادی نداشت و الان بود که سرکله خواهر برادرش پیدا بشه، واسه همینم تون داشت خونه رو تمیز میکرد. بعد به خاطر اینکه 2 ساعت گذشته بود، خون تقریبا دیگه خوش شده بود. پاک کردنش خیلی راحت نبود. ولی خب تمام تلاشش رو کرد و سعی کرد که تمام خونا رو پاک بکنه، ولی یه لکه‌هایی از خون روی دیوار و در و روی زمین مونده بود. دیگه تام تا جایی که تونست تمیزکاری کرد. نشست همونجا یکم ریلکس کرد، یکم تلویزیون نگاه کرد، یه چیزی خورد واسه خودشو، تا بالاخره ساعت 3:10 شد و اسکات رسید خونه. موقعی که اسکات اومد داخل، متوجه لکه‌های قرمز روی دیوار شد. از برادرش پرسید که اینا چیه؟ تام بهش گفت که یه چیزی رو داشتم رنگ می‌کردم، احتمالاً رنگ پاشیده به دیوار. ولی خب درسته که اسکات فقط 11 سالش بود، ولی احمق که نبود. نمیتونست حرفای تامو باور کنه. هی داشت سوال میکرد خب چی داشتی رنگ میکردی؟ میشه منم ببینمش؟ چرا رنگش اینجوریه؟ چرا اینجوری پاشیده؟ هی داشت سوال میکرد. کم کم داشت میرفت روی اعصاب تام. تا بالاخره اسکات گفت که ببین اینا شبیه لکه رنگ نیست، بیشتر شبیه خونه. بعد پشتبند همون جملهش گفت که راستی مامان بابا کجان؟ تام گفت که مامان بابا رفتن جایی، تا آخر شب بر نمیگردن، برای همینم من موندم خونه که از شماها مواظبت بکنم. که خب البته این خیلی عجیب نبود واسه اسکات، چون همونطور که قبلا بهتون گفتم کلا مسئولیت نگهداری از 3 تا بچه‌های آخری با تام بود. برای همینم اسکات خیلی تعجب نکرد. 3 تا پسرای خانواده یعنی تام و شان و اسکات یه اتاق مشترک داشتن. تام به اسکات گفتش که برو دستوراتتو بشور، برو تو اتاق لباستو عوض کن. اسکات هم به حرف برادرش گوش کرد. رفت توی اتاق و داشت لباسش رو عوض میکرد که تام دنبالش رفت توی اتاق. که یه لحظه تام تصمیم خیلی عجیبی گرفت. یهو شروع کرد به خفه کردن برادر کوچیک‌ترش. بعد از اینکه یکم گلوی اسکاتو فشار داد، دستش خسته شد. اسکاتو ولش کرد، رفت یه دونه شلوار برداشت، پیچید دور گردنش و با شلوار شروع کرد به خفه کردنش.
تا اینکه بالاخره اسکات خفه شد و از دنیا رفت. جسد اسکات رو هم کشون برد توی اتاق مامان بابا و کنار جسد اونا ولش کرد. معمولا کارولین خودش میرفت دنبال شان و رابین، اما خب از اونجایی که از دنیا رفته بود اون روز دیگه نمیتونست بره دنبال بچه‌هاش. تام واسه اینکه شک برانگیز نباشه ماشین رو برداشت و خودش رفت دنبال خواهر برادرش. ساعت 3:30 رسیدن خونه. تام و خواهر برادرش ارتباط خیلی خوبی با هم داشتن، خیلی با هم صمیمی بودن. معمولا شوخی بینشون زیاد بود، زیاد با هم دیگه میگفتن، میخندیدن. اینکه لحظه‌ای که رسیدن خونه چه مکالمه‌ای بینشون اتفاق میفته رو واقعا نمیدونم. ولی خب موقعی که میرسن رابین میره توی اتاق خودش. موقعی که شان میخواد بره سمت اتاق، تام بهش میگه که یه لحظه واسه کارت دارم. تام بهش میگه که یه سورپرایز واسه دارم، یه چیز خیلی خفن میخوام بهت نشون بدم. تام چشمای شان رو بست و بردش سمت اتاق مامان بابا. الان شان با چشمای بسته واسطه بود جایی که 3 تا جسد روبروش بودن، ولی به خاطر اینکه چشمش بسته بود اونها رو نمیدید. قبل از اینکه شان فرصت کنه تا چشمندش رو باز کنه، تام چاقوشو در آورد و 3 بار ضربه توی گردن برادرش زد. یه بار توی صورتش و ضربه آخر هم توی سرش زد. شان حتی نتونست از خودش دفاع بکنه. بعد از اینکه تام مطمئن شد که شان هم از دنیا رفته، رفت سمت اتاق خواهرش. میدونم واسهتون عجیبه که چجور رابین متوجه نشده، یعنی شان سر صدا نکرده. فاصله اتاق زیاد بوده. بعدم رابین رفته بوده توی اتاقش و در بسته بوده. حقیقتا اگر صدایی همون لحظه بوده رابین نشنیده. ولی قبل از اینکه بره سمت اتاق رابین متوجه شد که از توی اتاق مامان باباش یه صدایی میاد. برگشت اونجا و متوجه شد که شان هنوز زنده است. پس دوباره چند ضربه دیگه چاقو به صورتش و به گردنش زد و بعد از اینکه مطمئن شد که شان دیگه نفس نمیکشه، لباسش رو عوض کرد و رفت سمت اتاق رابین. در زد. رابین در رو باز کرد. بهش گفت که کار دارم، بیا بریم تو اتاق مامان بابا، همه اونجا جمعن، یه چیز خیلی جالب میخوایم بهت نشون بدیم. رابین هم حرف برادرش رو قبول کرد. با برادرش راه افتاد، رفت سمت اتاق مامان باباش. البته چشمای رابین رو هم مثل چشمای شان بست. بردش سمت اتاق مامان باباش. چشمای رابین رو باز کرد و 4 تا جسد رو بهش نشون داد. ولی قبل از اینکه رابین حتی بخواد واکنشی نسبت به چیزی که روبروش بود نشون بده، تام 5 تا ضربه چاقو توی گردنش و چند تا هم توی شکمش زد. تام یه نگاهی به خودش انداخت و متوجه شد که دوباره سرتاپا خونی شده. چند تا رد بریدگی و خراش هم روی دستاش بود. نه اینکه خواهر برادرش باش مقابله کرده باشن، نه اونا هیچ کدومشون نتونستن باش مقابله بکنن. این خط و خشا، این بریدگی‌ها به خاطر ضربه‌هایی بود که تام به اونا زده بود. انقدر ضربه رو محکم زده بود که حین ضربه زدن دستای خودش رو هم بریده بود. تام واسه بار چندم رفت دست و پاش و صورتش رو شست. دوباره لباساشو عوض کرد. ماشین باباشو برداشت و رفت دنبال دوست دخترش. با دوست دخترش کنار یه پمپ بنزین قرار گذاشته بود. اونجا دوست دخترش رو سوار کرد. بعدم رفتن 2 تا دیگه از دوستاشون رو سوار کردن. یکم با هم چرخیدن. دوستاشون موقعی که تامو دیدن متوجه شدن که یه لکه‌های خیلی ریز قرمز که همون لکه‌های خون بود روی لباسشه. اتفاقا ازشون پرسیدن، گفتن که لباست چرا اینجوریه؟ تازه یه سری زخم روی دست تام بود دیگه، که تام واسه هر دوتاش توضیح میاره. میگه که این لکه‌ها رنگ این زخم‌ها مال دعواییه که چند روز پیش با این نفر تو خیابون داشتن. نمیتونست دوست دخترشو ببره توی خونه این که الان چند تا جسد اونجا بودن. با هم دیگه رفتن توی یه موتل. تصمیم گرفتن که شب اونجا بمونن. پدر تام هم دقیقاً از همون قربانیایی بود که تو خیلی از پرونده‌ها دربارشون صحبت می‌کنیم. آدمایی که خیلی وقت‌شناسن، سر کارشون همیشه به موقع حاضر میشن، معمولاً غیبت نمی‌کنن. اگر بخوان برن جایی مرخصی میگیرن. برای همین هم موقعی که فردای اون روز سر کارش حاضر نشد، رئیسش خیلی نگران شد. چند بار زنگ زد خونه‌شون، خب کسی تلفن رو جواب نداد. برای همین هم با پلیس تماس گرفت. یه افسر پلیس رو فرستادن در خونه تام تا ببینه رابرت چرا نیومده. افسر پلیس کلی در زد، دید کسی در باز نمیکنه، تا اینکه از پنجره نگاه کرد و متوجه شد که توی خونه رد خونه. درخواست پشتیبانی کرد و پلیسا وارد خونه شدن و اونجا بود که متوجه شدن که همه اعضای خانواده اودل از دنیا رفتن به جز تام. تام حتی زنده‌اش هم اونجا نبود. برای همین هم خب بدون معطلی تام رو مظنون اصلی قرار دادن. به این فکر کردن که خب تام کل اعضای خانواده‌اش رو به قتل رسونده و الانم فرار کرده. اگه می‌خواستن فقط دنبال خود تام بگردن، خب ممکن بود کارشون یکم سخت بشه. ولی شانسی که پلیس آوردن این بود که ماشین رابرت سر جاش نبود و این نشون میداد که تام هر جا رفته با ماشین باباش رفته. پس مشخصات ماشین رابرت رو به تمام نیروهای پلیس اعلام کردن و صبح روز بعد تونستن تام رو پیداش بکنن. تام با دوست دخترش تریسا توی همون موتلی بود که بهتون گفته بودم. موقعی که پلیسا اومدن تامو دستگیرش بکنن، اصلا مقاومتی نکرد. ازش پرسیدن که دوست دختر تام یا دستی داره توی این ماجرا، آیا اونم هم دستته؟ که تام گفتش که نه، اون روحش هم از هیچی خبر نداره. واقعا هم تریسا روحش از هیچی خبر نداشت. وحشت زده بود موقعی که پلیسا رو دید.
برشون تعریف کرد که تام دیروز یهویی بهش زنگ زده، باهاش کنار یه پمپ بنزین قرار گذاشته، سوارش کرده. بعد دختره بهش گفته بود که خب بریم خونه‌تون، بریم اونجا بمونیم. تام گفته بود که نه، فعلا نمیتونیم بریم خونه، بهتر که بریم توی یه موتل بمونیم. رفتارای تام یکم مشکوک بود، ولی اینجور نبود که دختره بخواد با خودش فکر بکنه که تام چه بلایی سر خانواده خودش آورده. موقعی که توی موتل بودن، دختره زنگ میزنه به یکی از دوستای خیلی صمیمیش، داشتن با هم دیگه صحبت میکردن که دوستش بهش میگه که راستی خبر داری که دوست پسرت الان تحت تعقیبه. به خاطر اینکه موقعی که فهمیده بودن چه اتفاقی واسه اودلا افتاده، تمام همسایه‌ها خبردار شده بودن. اینا هم همه همسایه بودن، خونه‌هاشون نزدیک هم بود. دوست تریسا بهش گفتش که آره، دوست پسرت کل اعضای خانواده‌شو کشته و الان هم متواری شده. که تریسا وحشت کرد، بهش گفت که امکان نداره. بعد اون موقع تام اومد گفتش که چی شده. تریسا تلفن رو روی دوستش قطع کرد و گفتش که دوستم میگه که تو الان تحت تعقیبی، خانواده‌تو کشتی. تام بلند بلند شروع میکنه خندیدن و به تریسا میگه که بابا این دوستت خلوچله، من چند بار بهت گفتم باهاش نگرد. به هر شکلی که بود تریسا رو متقاعدش میکنه که نه، اصلا همچین اتفاقی نیفتاده و من خانواده‌مو نکشتم. موقعی که داشتن از تام بازجویی میکردن، تام اصرار خیلی شدیدی داشت که خودش رو یه قربانی نشون بده. مرتب این جمله رو تکرار میکرد که آره، خانوادم خیلی من اذیت میکردن، خیلی تحقیرم میکردن، همش به من میگفتن بعد از این خونه بری، میخواستن من از اون خونه بیرون کنن، در صورتی که اونا کسایی بودن که من آزار میدادن، نه من آزارم به یه مورچه هم نمیرسید. تام گفتش که البته ما این بحثا رو همیشه داشتیم، چندین ساله که ما همیشه با هم دیگه بحث میکنیم، ولی خب اون روز چی شد که من به اون حد از جنون و عصبانیت رسیدم؟ مامانم بهم گفتش که موقعی که پدرت ساعت 4 صبح قراره از سر کار برگرده، منم ساعت 11 قراره از سر کار برگردم. وقتی که برگشتم دیگه نباید اونجا باشی، یه فکری باید به حال خودت بکنی. ازش پرسیدن که خب باشه، پدر مادرت آدمای بدی بودن، خیلی تو رو اذیتت میکردن، حالا کشتیشون، باشه، چرا خواهر برادرتو کشتی؟ تام گفتش که حقیقتا انقدر خواهر برادرامو دوستشون داشتم که از تصوری که یتیم بشن واقعا داشتم اذیت میشدم. همش به این فکر میکردم که حالا که من پدر و مادرمو کشتم، کی قراره از اونا مراقبت بکنه؟ که خب این خیلی عجیبه، به خاطر اینکه ما میدونیم اصلا مادر پدره از بچه‌ها مراقبت نمیکردن، تمام مدت تام مراقبشون بوده. پس این نگرانی واسه چی بوده؟ پدر و مادر رو میکشته و خودش هم ازشون میتونسته نگهداری بکنه. که اتفاقا این حرفی بود که همون موقع پلیسا بهش زدن. بهش گفتن که ما با خیلیا صحبت کردیم، با مددکارا، با همسایه‌ها، همه به ما گفتن که تو در واقع مراقبت میکردی از بچهای کوچیک‌تر. نگرانیت خیلی مورد عجیبیه، خودت همیشه مواظبشون بودی، بعد از قتل پدر و مادرت هم خودت میتونستی ازشون مراقبت بکنی. که تام یهو میگه که خب نه، اگر اونا رو نمیکشتم اونا میفهمیدن که من مادر پدر رو به قتل رسوندم و بعدم میرفتن منو لو میدادن. اینجای حرفایتون واقعا عجیب غریب بود. واقعا چه فرقی میکرد؟ الانش هم همه فهمیده بودن دیگه. تام یعنی منظورش این بوده که من خواهر برادرامو کشتم که کسی نفهمه من پدر و مادرامو کشتم، در صورتی که الان هم که خواهر برادرشو کشته بود همه فهمیده بودن که تام کشتتشون. یعنی میخواست، یعنی نمیدونم، برنامه‌ش این بود که تا ابد، یعنی مثلا اون پرشا جسد رو توی خونه نگه داره. خلاصه حرفاش اصلا با عقل رو در نمیومد. ازش پرسیدن کلا برنامه چی بوده بعد از اینکه خانواده‌تو تو به قتل رسوندی، برنامه چی بود، می‌خواستی چیکار کنی؟ گفتش که برنامه‌م این بود که برم یکم با ماشین تو خیابونا بچرخم و بعدم از دستی خودم با سرعت برم توی تیر چراغ برق و یه جوری خودکشی بکنم، به خاطر اینکه داشتم عذاب می‌کشیدم بابت کاری که کردم. حرفای تام انقدر بی سر و ته بود که بلافاصله به هر 5 تا قتل متهمش کردن و قرار بود خیلی زود دادگاهش برگزار بشه. موقعی که دادگاهش برگزار شد، خب تیم دفاعیش خیلی سعی کردن یه جوری داستان رو نشون بدن که انگار تام دیوونه بوده، انگار اون لحظه‌ای که خانواده‌اش رو به قتل رسونده سلامت عقلی لازم رو نداشته. برای حمایت کردن از ادعاشونم رفتن یه سری شاهد آوردن. شاهدا در واقع همون کسایی بودن که قبلا شاهد این بحثا و این داستانای این خانواده بودن، خدمات اجتماعی، معلما، همکلاسی‌ها، همسایه‌ها، که خب البته خیلی هاشون تایید کردن این داستانا رو، گفتن که آره، ما میدونستیم توی این خانواده بچه‌ها مورد آزار و اذیت قرار میگیرن، ما میدونستیم پدر مادرشون اینجورین. که خب خیلی جالبه، همون موقع دادستان ازشون پرسید که چجوریا بود که شما الان اومدید و میگید که ما میدونستیم، ولی اون لحظه که باید کاری برای این بچه انجام میدادید دهنتون رو بسته بودید. یکی از نیروهای خدمات اجتماعی گفتش که من خودم شاهد بودم که تام و شان مرتب از مادرشون کتک میخوردن. تام رو بیشتر وقتا میبستش به تخت، شان رو حسابی میزد، حتی یه بار شان به همون شخصی که داشت صحبت میکرد
گفته بوده که مامانم برادرمو بسته بوده به تخت با زنجیر، بعدم داشته با تبر توی سر برادرم میزده. البته از اون طرف خیلی از همین شاهدا که اومده بودن یهو جبهشون عوض شده بود و میگفتن که نه، حقیقتا تام واقعا مقصره. این پسر لاابالیه، این پسر معتاد، دزد، خلافکار، خودش مقصره، خانواده‌اش آدمای بدی نبودن و خودش به خاطر اینکه بچه بزهکاریه این بلا رو سر خانواده‌اش آورده. یکی از دوستای کرولین هم که توی دادگاه حضور داشت شهادت داد که تام کلا بچه خیلی بد و بزهکاری بوده. همیشه خانواده‌اش رو اذیت می‌کرده، از مادر پدرش و مادر بزرگش دزدی می‌کرده، مادرش رو می‌زده، مادر بزرگش رو می‌زده، حتی خواهر برادرای کوچیک‌ترش رو می‌زده. یعنی با وجود اینکه من گفتم مادر مسئولیت نگهداری از اون دو تا پسر دیگه رو هم انداخته بود گردن تام هم باهاشون خوب بود تقریبا، ولی دوست کرولین یه سری چیزای دیگه رو گفتش که تام بعضی وقتا جدای از که خواهر برادرشو میزده و تنبیهشون میکرده و اذیتشون میکرده، مجبورشون میکرده که همراه باهاش برن دزدی. یعنی مثلا چوب میداده دست اسکات، میگفته برو شیشه این ماشین رو بشکن برای اینکه کسی نبینه که تام داره میشکونه. برادرش رو مینداخته جلو، بعد مثلا شان یا اسکات شیشه ماشین رو میشکوندن و تام میرفته از اون ماشین دزدی میکرده. توی دادگاه چهره تام اصلا شبیه اون چهرهایی نبود که از کاری که کردن پشیمونه. ذره احساسات توی وجودش نبود. حتی وقتی داشتن جزئیات قتلا رو میگفتن، وقتی میگفتن که مثلا اسکات انقدر ضربه خورده بوده، مادر انقدر ضربه خورده بوده، حتی درای خواهر برادرای کوچیک‌ترش هم اصلا هیچ گونه احساساتی نشون نداد و اینجور نبود که گریه بکنه بگه که ای کاش این کارو نمی‌کردم. نه، ظاهرش توی دادگاه جوری بود که انگار خوشحالم هست از کاری که انجام داده. یه دکتر توی دادگاه به اسم دکتر هنری کانرو حضور داشت که به نفع تام شهادت داد، اما اینجوری نبود که بگه که تام مقصره یا بگه که تام مقصر نیست. فقط سعی میکرد که همه چی رو منطقی جلو ببره. توی دادگاه 3 سوال خیلی مهم رو مطرح میکنه که خب میبایست به این سوالا جواب میدادن، ولی خب به هیچ کدوم از این سوالا کسی نتونست جواب بده. سوال اول این بود که چه انگیزه‌ای واسه این قتل‌ها میتونید پیدا بکنید، مخصوصا قتل پدر و اسکات؟ چون که موقعی که با تام صحبت کرده بودن توی اتاق بازجویی چند بار گفته بود که اسکات و پدرش رو یه جور دیگه دوست داشته، یعنی اگر که پاش میافتاد اونا رو به قتل نمیرسوند. ولی خب سوال دکتر این بود که این دوتا رو هم که دوستشون داشته چرا به قتل رسونده، انگیزش چی بوده که این کارو کرده. سوال دوم این بود که تام توی اتاق بازجویی گفته بود که وسطای کار مثل که مثلا موقع قتل مادرش، قتل دومی، یهو احساس حالت تعب بهش دست داده، حالش بد شده، یعنی اون لحظه یهو انگار به خودش اومده. پس چرا دوباره قتل رو ادامه داده؟ اگه حالش انقدر بد شده بوده چرا همچنان به روند قتل ها ادامه داده بوده؟ و سوال سوم از همه مهمتر، انگیزه کلی. کلا از قتل این 5 نفر چه انگیزه‌ای داشته؟ چرا خانواده‌شو کشته؟ چی بهش میرسیده؟ خب خیلی از قتل‌های خانوادگی یه دلیل خاصی میتونه داشته باشه دیگه. دلیل تام چی بوده از این کار؟ سوالی بود که بارها و بارها از خود تام پرسیدم، ولی خود تام هم نمیدونست که چرا این کار کرده. یه سری مدارک پزشک قانونی رو هم توی دادگاه نشون دادن که ثابت میکرد تام چقدر کتک میخورده از مادرش. درسته که اول ماجرا بهتون گفتم که با رابین و اسکات خیلی کاری نداشت و اونا رو اذیت نمیکرد، ولی یه سری گزارش دیگه هم توی دادگاه آوردن که نشون میداد مادر بعضی وقتا اون دوتا بچه رو هم با کمربند میزده، ولی خب نه به شدتی که تام و شان رو کتک میزده. تام همچنان ادعا میکرد که سالیان سال قربانی بوده و توی این جهنم زندگی میکرده. گفتش که وسط قتل‌ها همون موقع که حالم بد شده بود نشسته بودم و دیگه نمیخواستم ادامه بدم، دیگه نمیخواستم بقیه اعضای خانواده‌مو رو بکشم، ولی ظاهراً یه صدای توی سرش بهش میگفته که ادامه بده، باید کار نیمه کارتو تموم بکنی. بعد از ارزیابی وضعیت سلامتی تام به این نتیجه رسیدن که تام هیچ مشکل روحی روانی نداره، نه اسکیزوفرنی داره، نه توهم میزنه، نه مشکل دیگه ای داره، کاملا تو سلامت عقلی خودش بود. برای همین هم نمیتونستن توی دادگاه دیگه درباره اینکه تام وضعیت روحی مناسبی نداشته صحبت بکنن. منتها وکلاش همچنان ادعا کردن که تام تو لحظه قتل ها سلامت روحی نداشته، یعنی قبلش اوکی بوده ولی موقعی که داشته قتل رو انجام میداده یهو انگار از کوره در رفته بوده و خونش به جوش اومده بوده. البته مشخص هم شد که قتل‌ها از پیش تعیین شده نبوده، به خاطر اینکه تام از قبل نرفته بوده یه سلاحی تهیه بکنه یا از قبل یه پیش زمینه‌هایی رو نشیده بوده. یهو همون روز صبح که از خواب بیدار شده و البته LSD مصرف کرده بوده که خیلی‌ها میگن LSD یکی از محرک هایی بوده واسه اینکه اون روز اون کارا رو انجام بده.
یهو رفته توی آشپزخونه و از همون چاقویی که اونجا موجود بوده استفاده کرده و خانواده‌اش رو به قتل رسونده. که البته این از پیش تعیین نشده بودن قتل یه دلیل دیگه هم داره، به خاطر اینکه خب دقت کردید توی خیلی از پرونده ها یه انگیزه پشت قتل هست دیگه، مثلا بیمه عمر. واسه تام همچین چیزی صدق نمی‌کرده دیگه. از طرفی متوجه شدن که درسته که تام توهم نمیزنه، مشکل روحی روانی خاصی نداره، ولی خب افسردگی خیلی شدیدی داره. از طرفی خیلی هم معتقد بودن که قتل‌ها کاملا از پیش تعیین شده بوده، که این البته شاید بشه گفت تقریبا درسته، چون خود تام توی بازجوییاش اعتراف کرده بود که از چند روز قبل داشته به این موضوع فکر میکرده تا بالاخره خانواده‌اش رو بکشه و از دستشون راحت بشه. بالاخره هیئت منصف تام رو گناهکار شناختن و تام 8مین نفری بود که توی اون سالها به اعدام با سم کشنده محکوم شد. البته بعد از چند سال، به خاطر اینکه خیلی از پرونده ها بودن که بعدها مشخص شد شخصی که اعدام شده بوده مقصر نبوده و به اشتباه اعدامش کرده بودن، این قانون رو برداشتن و تام رو به حبس ابد محکومش کردن. البته نمیتونست درخواست آزادی مشروط بده. یه چند سال گذشت و موقعی که تام بزرگتر شده بود خیلی واضح به همه اعتراف کرد که از کاری که کرده خیلی پشیمونه. هرچی هم ازش میپرسیدن که خب تو چرا این کار کردی؟ چرا خانوادت رو به قتل رسوندی؟ حتی کلی خبرنگار تونستن بیان توی زندان و باهاش صحبت بکنن. ولی هر بار تام میگفتش که حقیقتا الان که بزرگتر شدم، وقتی که فکر میکنم به اون روز و اون کارهایی که انجام دادم، هیچ دلیل موجهی نمیتونم پیدا بکنم. واقعا نمیدونم که اون لحظه توی ذهنم چی میگذشت که این کار رو انجام دادم. حتی انقدر به درموندگی رسیده بود که بعد از 17 سال، یعنی 17 سال که توی زندان بود، از یه دکتری به اسم دکتر هنلن کمک میخواد و بهش میگه که لطفاً بهم کمک کن، بیا مثلا با من صحبت کن، من ارزیابی کن، بهم بگو که من چرا این کارو کردم. دکتر هنلن یکی از دکترایی بود که توی دادگاه‌های تام هم اتفاقا حضور داشت. اتفاقا به حرف تام گوش داد، اومد توی زندان کلی باهاش صحبت کرد، ولی خب خیلی نتونست نتیجه گیری خاصی انجام بده. تام بهش گفته بود که لطفاً بهم بگو که چرا این کارو کردم، یه جوری هم به گوش بقیه برسون تا بلکه اگر روزی یه شخصی تو وضعیت اون روز من قرار گرفت و خواست همچین کاری بکنه، جلوی خودش رو بگیره و این کارو انجام نده. دکتر خیلی با تام صحبت کرد، تهش جواب خیلی قانع کننده نتونستن پیدا بکنن که تام چرا این کارو کرده، به جز اینکه خب انگاری که خیلی خسته شده بوده از اون شرایط، فقط اولش به این فکر کرده که مادر و پدر رو به قتل برسونه، ولی حالا یا به خاطر مصرف LSD بوده یا هر چیز دیگه، یا هیجانی که بهش دست داده بوده، قتل رو ادامه داده. وگرنه خیلی‌ها میگن اگر که فقط پدر و مادر رو به قتل رسونده بود، میتونستی دلیل خیلی موجهی واسش پیدا کنی، مثلا خواهر برادرش رو زنده میذاشت و بعدها که مثلا پلیس دستگیرش میکرد میتونست به راحتی ادعا بکنه که ما همه مثلا داشتیم مورد آزار و اذیت قرار میگرفتیم، من پدر و مادرم از بین بردم که هم از خودم و هم از خواهر برادرام دفاع کنم. ولی اینکه 3 خواهر برادر دیگه‌اش رو هم به قتل رسوند، هنوز که هنوز واسه همه خیلی مبهمه. مخصوصا شان، اگه یادتون باشه گفتم که شان کسی بود که پا به پای تام از مادر کتک میخورد. همه واسه شون سواله که حالا رابین رو هم کشتی، اسکات رو هم کشتی، چرا شان رو کشتی؟ چون معمولا وقتی که توی یه خانواده مثلا 2 از بچه‌ها شرایط مشابه داشته باشن، یه جورایی با هم همزاد پنداری میکنن. شان و تام هم خیلی با هم دیگه صمیمی بودن، چون معمولا این 2 بودن که مورد آزار و اذیت قرار میگرفتن. همه میگن که چرا همه رو که کشتی به کنار، چرا شان رو به قتل رسوندی؟ دکتر هنلن از صحبت‌های تام یه کتاب نوشت به اسم Survived by One: The Life and Mind of a Family Mass Murderer که البته خود تام هیچ نفی از اون کتاب نبرده، یعنی اینجور نبود که درآمدش برسه به تام، ظاهرا فقط به خود دکتر هنلن رسیده. 2 سوال دیگه ای که واسه خیلی‌ها پیش اومده، اتفاقا وقتی که من داشتم پرونده رو می‌خوندم واسه منم پیش اومده بود، این بود که اگه تام فقط تشنه آدم کشتن بوده، چرا دوست دخترش رو نکشت؟ چرا فقط همون 5 نفری که زیر یه سقف باهاش زندگی میکردن رو به قتل رسوند؟ واقعا خیلی عجیبه ها. تو پرونده رانالد جین سیمنز اگر که دیده باشیدش، این لینکش این بالا میاد، میتونید برید ببینید. حالا خیلی اسپویلش نمیکنم، اگر هنوز ندیدیدش ادامه صحبتای من گوش ندید. ولی خب مثلا اونجا اون آدم، اون شخص یه سری افراد رو به قتل رسوند، بعد راه افتاد تو خیابون هر کی میرسید و میکشت، یعنی انگار خشمش هنوز فروکش نکرده بود. ولی تام چرا دوست دخترش رو نکشت؟ خیلی راحت، خیلی ریلکس با دوست دخترش رفت توی موتل،
اصلا حتی اذیتش هم نکرد. چرا فقط اعضای خانواده خودش رو کشت؟ و یه سوال دیگه این که وقتی که میگن جنون آنی، اون لحظه تو فقط چاقو یا تفنگ برمی‌داری شروع می‌کنی به کشتن. خیلی‌ها میگن که تام کلی وقت داشته واسه پشیمون شدن. بین قتل‌ها انقدری ذهنش کار می‌کرده که لباساشو بشوره، زمین رو طی بکشه، خیلی کارهای دیگه اون وسط انجام داده بود که باعث میشه آدم به این فکر بکنه که تام واسه پشیمونی وقت داشته، تام عقلش کار میکرده، پس چرا پشیمون نشده؟ اینم از پرونده امروز تموم شد. هیچ صحبت دیگه دربارش نداریم. میدونم واسهتون عجیبه که اون صحبتایی که اول ویدیو داشتم معنیش چی بوده، اینکه این پرونده به پرونده هفته بعد ربط داره. حالا پرونده هفته بعد یا شاید 2 هفته بعد رو از اونجایی که میدونید تنبلم توی ادیت کردن، هر موقع که بتونم ادیتش میکنم میذارم واسهتون. یه جایی میبینید که چطوری پرونده امروز به پرونده بعدی ارتباط پیدا میکنه. مرسی که این ویدیو رو هم تا آخر تماشا کردید. شبتون بخیر و فعلا خدافظ.